درود بر شما، به کانال ما خوش اومدید. من جیه هستم. این قسمت میخوام موج جدیدی که تو کریپتو ترند شده میخوام بهتون معرفی کنم که دیف ای آی هستش که تلفیق دیفای یا همون دیسنترال فایننس و هوش مصنوعی هستش. برای درک بهتر یه مقاله پیدا کردم که دوست دارم با هم دیگه بریم جلو ببینیم چه جوریه. تو این دوره که هوش‌های مصنوعی خبرهای داغی ازشون میبینیم، یه موج جدیدی تو کاربرد مالی داریم که این AI ها دارای قدرت محاسباتی است که از الگوهای مختلفی ساخته شدن که میتونن دستیار ما باشن که در امور مالی بتونن به ما پیشرفت توی سرمایه‌گذاریمون بدن. این موضوع به 3 نوع دسته‌بندی تقسیم شده که اولیش یه خورده فارسی سخته، میشه انتزاع یافته‌ها. دومین نوع میشه هوش مصنوعی خودمختار یا مستقل و نوع سوم میشه هوش مصنوعی که تحلیل و سناریوچینی بازار رو داره. نگاهی بندازیم که این هوش مصنوعی چجوری اصلا کار میکنن. این هوش مصنوعی میتونن از مدل زبان LLM استفاده کنن که در لایه‌های مختلف تکنولوژی مالی جستجو میکنن که بتونن به بیشتر داده‌ها دسترسی داشته باشن. برای فهم بهتر میایم جزئیات رو تقسیم بندی میکنیم که ببینیم چه خبره. اول از همه میشه جمع‌آوری اطلاعات که مهمترین کار یه هوش مصنوعی جمع‌آوری اطلاعاته که ماننده که منابع مختلف رو میادش جستجو میکنه و جمع‌بندی میکنه که این هوش مصنوعی میتونن روی آنچینا، آفچینا، دسنترالا میتونن جستجو کنن و اطلاعات مورد نیاز رو جمع‌آوری کنن. دومی المان ما مدل اینفرنس یا استنتاج مدل. یه خورده فارسی سخته، خودم یه خورده استنتاج مدل رو دقیقا نمیدونم چی میشه، که میتونیم اینجوری بگیم که بعد جمع‌آوری اطلاعات نیاز هست که این اطلاعات رو استنتاج و محاسبه کنه که محلی برای استنتاج و پیشبینی پیچیده هستش که این یادگیری‌ها میتونه با نظارت یا بدون نظارت پیش ببره که با برچسب گذاری میتونه رفتار بازار رو بر اساس گذشته پیش بینی کنه یا از یادگیری تقویتی استفاده کنه که با آزمون و خطا و دریافت اطلاعات بتونه استراتژی رو به طور مستقل بهینه‌سازی کنه یا از طریق NLP فعالیت خودش رو پیش ببره که درک و پردازش زبان طبیعی پیروی کنه که با پردازش داده ها، حاکمیت ها یا بحث های بازار بتونه به کاربران در تصمیم گیری کمک کنه. موضوع دیگه‌مون میشه تصمیم گیری که بر اساس اطلاعاتی که جمع‌آوری شده و نتایج سند کردهش این دستیارا وارد مرحله تصمیم گیری میشن که توی این بخش این دستیار نه تنها شرایط فعلی بازار رو تجزیه و تحلیل میکنه بلکه چندین متغیر رو زیر نظر به تعادل میرسونه که از سیستم‌های بهینه‌سازی برای بهبود مسیر اجرا با دریافت جزئیات بیشتر استفاده میکنه و حتی در شرایط پیچیده بازار میتونه به همکاری با بقیه دستیارا برای تصمیمات کاملتر بپردازه. موضوع دیگه‌مون میشه میزبانی و عملیاته که این دستیار نیاز به محاسبات اساسی داره که میتونه به سرور خارج از شبکه متصل بشه که از هوش‌های مصنوعی محاسبه‌گر استفاده کنه که این اتصال میتونه به AI متمرکز یا غیر متمرکز یا تعامل یافته روی زنجیره فعالیت خودش رو پیش ببره. و دو موضوع آخر اون یکی میشه تعامل و همکاری که ارتباطات با پروتکل‌های دیفای هست و جزئیات از این، و موضوع آخر اون میشه مدیریت کیف پولمون. این یه کلیاتی بودش که بفهمیم که اصلا این AI ها چجوری دارن فعالیت میکنن که توی این آرتیکل چند تا رو اومده معرفی کرده، جزئیاتشون رو توضیح داده و من دوست دارم با همدیگه بریم چند تاشون رو ببینیم. ولی اول از همه دوست دارم بریم ببینیم که واقعا چنین چیزی امکان داره. که برای مثال من یه شخصی پیدا کردم که یکی از سرمایه‌گذاری بزرگ و قدیمی هستش. این سرمایه‌گذار اومده از یه هوش مصنوعی استفاده کرده به اسم ترمینال آف تروث.
این هوش مصنوعی اومده مدیا رو جستجو کرد، جزئیات مارکت رو در آورده، کلی دیتا در آورده، اومده یه توکن انتخاب کرده. وقتی که یه توکن انتخاب کرده، درخواست سرمایه کرده و این توکنی بوده که حالا انتخاب کرده. درخواست سرمایه کرده و کاملا یه مین کوین بوده و به اختیار خودش و میزان سرمایه‌ای که سهامدار مشخص کرده، اومده سرمایه گذاری کرده و سود کرده و اینو کامل جنریت کرده و الان اومده کانال تلگرام زده و کلی جزئیات دیگه. حالا بریم با هم دیگه چند تا توکن رو پیدا کنیم که اینجا تو کوین مارکت کپ میتونی حالا خود دیفای رو بزنین. اینجا دونه دونه کوینا رو میاره و جزئیات حالا جالبی هستش. چند تاشو من انتخاب کردم، با هم دیگه یه سر بزنیم که اصلا وضعیت مالیشون چجوریه. خب اینو من براتون درست کردم که قیمت و اینجور چیزا هم ببینیم، مارکت کپ و این جزئیات. توی یکی از قسمت ها اومدم ویرچوال رو بهتون معرفی کردم. حالا روی ویرچوال یه دستیاری ساخته شده که این دستیار با مزیت استراتژیک در فضای رمزگذاری شده فعالیت میکنه که با دارندگان این توکن استفاده از تشخیص و روایت پیشرفته و تجزیه و تحلیل رو میده که اینجا تو خود ویرچوال میتونیم ببینین جزئیاتشو، میزان هولدر رو و جزئیاتش رو میتونین ببینین و دنبال کنین. وایت پیپرش هم حالا از توی ایکس من پیدا کردم، توی خود مارکت کپ نذاشته بودم، که اینم رودمپی هستش که این AI چجوری داره فعالیت میکنه. AI بعدیمون گیرفاین هستش که اول از همه من اینا رو براتون درست کنم. هم تاریخ ارزش روی سولانا لانچ شده و خود توکن که کاربردش چیه؟ این پلتفرم دعوت محوره که امکان شخصی سازی و جوازهای دسترسی رو به کاربران به سایت میده که بتونن دستیارای خودشون رو به صورت دلخواه خود شخصی سازی کنن، که حتی میتونن قراردادهای ساخته شده رو به این دستیارا بسپرن. که وقتی وارد داکسش میشیم، اینجا دو نوع AI رو به ما معرفی میکنه. اولیش میشه دستیار شخصی. این دستیار توسط شما ایجاد میشه و کنترل میشه که امکان دستورات و تغییر حافظه رو برای شما مهیا میکنه. این نوع دستیار میتونه کارهای زنجیره‌ای رو انجام بده یا حتی مجموعه اقدامات رو پیگیری کنه. و نوع دوم دستیار ویژه است که این نوع دستیارا با برنامه‌ریزی ویژه نسبت به درخواست شما ساخته شده که میتونه با استراتژی شما مطابقت داشته باشه. که اینجا میبینیم که حالا نسبت به استراتژی ما، نسبت به دیدگاه ما به بازار، میتونیم دستیار خودمون رو انتخاب کنیم. ما تا اینجا کلیات حالا AI رو فهمیدیم. نسبت به هر کدوم بازدهی‌های مختلفی داره. حالا شبکه‌ای که در نظر داریم، جزئیاتی که در نظر داریم و کلی جزئیاتی هستش که هر کدوم تفاوت‌های مختلفی داره. ما اینجا نمیتونیم بهتون پیشنهاد بدیم که سرمایه‌تون رو کدوم ببرین بهتره. برای همین میام جز به جزش رو براتون در میارم که به خودتونم ببینین، تصمیم گیریتون هم براتون راحت تر باشه. حالا آنان چیه؟ یه پروتکل دیفای مبتنی بر AI هست که با ساده سازی تعاملات مالی و جمع‌آوری اطلاعات طراحی شده که این هوش مصنوعی امکاناتی از قبیل جمع‌آوری اطلاعات به روزرسانی پروژه ها برای بهبود روند مهیا شده. این دستیار میتونه کارهای مختلفی انجام بده، از جمله جز به جز پیدا کردن دیفای یا جمع‌آوری اطلاعات از سوشیال مدیا و حتی ارائه دیدگاه‌های مالی و احساسات، حتی که کمک میکنه به اشخاص برای صرفه‌جویی زمان بتونن در معاملات خود احتمالات رو بیشتر سود کنن. و پروژه بعدی دیگمون ماد هستش. دیتای زیادی من ازش در نیاوردم، چون که رفتم وقتی وارد سایت شدم یه ضد حالی من خوردم وقتی که اینجا AI ایجنت ها رو زدم. اکثر کشورها رو متاسفانه غیر قابل دسترس گذاشتن و
دیتا زیادی در نیاوردم. بریم سراغ دیتا دیگه‌مون که اینو توی سوشیال مدیا من خیلی دیدم ازش و اینجا میتونین جزئیات و دیتا ها رو بیشتر داشته باشین که سنتیمنتال اکثر اینا همش هایپ وحشتناک. این جالب میشه به نظرم اگه بخواد حرکت کنه و 444 بخوادش اصلا بیاد روی 300 اصلا یه چیز خیلی جالبی میشه. اینم سایتش هست. یه چیزی که من خودم جذب شدم، حالا رودمپ رو راحت در اختیار گذاشتم و وایت پیپر و توکنومیک و پروف آف اکتیویتیشون خیلی تمیز و مرتب بوده. این یه نظم خیلی خاصه. اینم ای آی دیگه هستش که روی سولانا فعالیت میکنه. مجموعه همه اینا رو من توی دیسکریپشن می نویسم که دوست داشتی همشون رو دنبال کنید. اینم خود سایتش هستش که متاسفانه نتونستم دسترسی پیدا کنم بهش. یه خورده مرورگرم داره باگ میزنه ولی داکش اینجا. دیسکورد حالا سوال داشتی میتونی اینجا بریم باشین تعامل داشته باشین. اینا اپش هستش که وقتی اپش رو میزنین مثل یه چت بات میتونه براتون فعالیت داشته باشه. و ای آی بعدیمون هایو ای آی هستش. این هم یکی از اوناست که دوست دارم تو سبدم داشته باشم. متاسفانه چون رو سولانا هستش یه خورده من خودم رو سولانا گارد دارم. اینم اطلاعاتش. حالا تحلیل تاکتیکالش اصلا یه دنیای دیگه است که میتونین اینجا بیاین لاگین کنین جزئیاتش رو ببرین جلو. و نئوره. اینم در نظر بگیرین. این مثلا تو رنگ الان 800 بخوادش بیادش بالا خیلی جذاب میشه. اینم در نظر بگیرید که روی سولانا هستش. وای پیپر و جزئیاتش هم اینجا میتونین در بیارین. گیت هاب و فعالیتشون اینجا هستش. کاملا نزولی. چند وقت اومده؟ 2025 تازه اومده. خب این یه جذابیت اثری دیگه داشت نسبت به بقیه. خب بقیه دسترسیشون کمتر بودش. اینجا یه ذره جذابیت رو بیشتر کرده. اومده حالا لانچ و جزئیات گذاشته که میتونی حالا روی پانفان یا جوپیتر یا جای دیگه مثلا بچرخین. حتی روی دکس اکسینیر هم میتونین بچرخین که یه ایجنت جذابی میشه. ویوان بعدیش اینو حالا توی کوین مارکت کپ توکنی ازش ندیدم. این هم همینطور. اینم میتونی حالا جزئیاتش رو اینجا بهش بدین. توییتر پست و مدیا و آدیت و اینجور چیزا بدین براتون چک کنه. بعدش هیرو ترمیناله که این یه پروژه ژاپنی بودش اشتباه نکنم. اینم جذاب میشه اگه بخوادش حرکت کنه. البته نصف شده فعلا. اینم یه جذابیت بصری دیگه داشتش که حالا جزئیاتش فرق میکردش که برای حالا داکسش میتونی اینجا حالا دسترسی داشته باشی. مدیاهاشون هم هستش. برای حالا استارتش اینم مثل اون دوتا آخری بودش. یه خورده جذابیت بصری داره و اطلاعات و حالا رندر گرفتن و باید باش فعالیت کنین. توی کوین مارکت کپ اینجا میتونین اطلاعات بگیرین که ببین چه جوری هستن. بعد این چقدر حرکت عجیبی داره. روی سولانا هستش. میتونین ولتتون رو وصل کنین و توی دکس و جوپیتر هم میتونین فعالیت رو کنین. مرسی که همراه هم بودین. من همه این جزئیات رو توی دیسکریپشن میذارم که بتونین اطلاعات رو در بیارین ببینین که چجوریه کدومشون براتون بهتره. حتما تحلیل تاکتیکال کنین که بهترین موقع بتونین ماهیتون رو بگیرین و تحلیل های تاکتیکال و آموزش ایچیمیگو اینجور چیزا استفاده کنین بتونین به خودتون پیشرفت بدین. موفق باشین. شب و روزتون بخیر.